но на самом деле те, кого и показывали. Руслан Баширов. Александр Петров. گروه‌های تحقیقاتی د اینسایدر و بلینکت نام واقعی گمانبر دومی حمله به کارمند پیشین استخبارات روسیه سرگئی اسکریپال را آشکار کردند. به قول د اینسایدر و بلینکت این نفر که ماه مارت با نام الکساندر پتروف به بریتانیا سفر کرده بود در اصل طبیب اداره استخبارات نظامی روسیه الکساندر یوگنیویچ میشکین است و او 39 سال دارد. میشکین سال 1979 در دهه لایگی ولایت ارخانگلسک به دنیا آمده معلومات طبی را در یکی از اکادمیاهای نظامی گرفته است. هنگام تحصیل او به خدمات اکتشافی روسیه به کار جلب شد. سال 2010 به مسکو رفت و در آنجا شناسنامه نو با نام الکساندر پتروف را دریافت کرد. بلینکت و د اینسایدر میگویند شخصیت میشکین را در اساس اطلاع چندین منابع نزدیک به خود او معین کردند. اداره دادستانی بریتانیا بر این نظر است که ماه مارت سال روان در شهر سالزبری این کشور دو شهروند روسیه الکساندر پتروف و روسلان بوشیروف جاسوس سابق روس سرگئی اسکریپال و دختری او را با گاز نویچاک زهرآلود کردند. سرگئی اسکریپال افسری پیشین اداره استخبارات روسیه سال 2006 با اتهام جاسوسی به فایده دولت‌های خارجی محکوم به زندان شد. سال 2010 او را با آگنت‌های روس که امریکا بازداشت کرده بود عوض کردند. دادستانی بریتانیا میگوید دو گمانبر حمله به اسکریپال و دختری او یولیا با نام‌های مستعار وارد این کشور شدند. ماه گذشته بلینکت نام واقعی روسلان بوشیروف را آناتولی چپیگا اعلام کرد. روز 13 سپتامبر دو مرد در صحبت با تلویزیون روسی راشا تودی خود را پتروف و بوشیروف شهروندان ملکی روسیه معرفی کردند. آنها گفتند که با خدمات اکتشافی این کشور رابطه ندارند و به سالزبری برای تماشا رفته بودند. مسکو تا حال به نوشته بلینکت رسما واکنش نکرده است. اما هفته گذشته پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین در فوروم اقتصادی مسکو به سؤال خبرنگاران درباره اسکریپال پاسخ داد. بعضی ها اسکریپال را قریب که حامی حقوق بشر معرفی میکنند. او تنها یک جاسوس است. خیانتکاری وطن، گفت ولادیمیر پوتین. تالار به این سخنان پوتین کفگویی کرد.